کف رفلکس است یا عکاسی سرفه است که چگونه ایجاد میشه ولی به خاطر که ما نیاز داشتیم کم فیزیولوژی و ایناش هم صحبت کنیم به او خاطر کف در کل عنوان قرار داریم. از لحاظ فیزیولوژی خود سرفه یا کف یک پدیده یا یک عکس‌العمل پروتکتیو یا بگوییم محافظه‌ای برای خود بدن ماست. بدون سرفه خود سیستم طرق هوایی ما و مشکل مواجه میشه، میتونه که کامپرومایز یا تضعیف شد، چرا یک فورین متریال یا یک انتان خارجی داخلش میشه یا یک جسم اجنبی داخلش میتونه شده. در بعض موارد آنقدر سرفه شدید میشه، شاید خودتون شنیده باشید که یکی از اعضای فامیل باشه یا کسی باشه گفته باشه که سرفه آنقدر شدید است که تخته پشت ما درد میگیره، یا شاید براتون گفته باشه که وقتی سرفه میکنم حتی به اصطلاح هم میگه بند دل ما درد میگیره. این به چه خاطر است که بعضا آنقدر قوی میشه که گفته ایمیسس، یعنی با خود سرفه امکان داره استفراغات باشه، یعنی شخص دلبد شه و ضعف ایجاد شود براش، مسکولر پین، حتی به موارد شدیدش رب فرکچر میشه یا قبرقش میده میشه. خب که این خودش نمایندگی از چی میکنه؟ نمایندگی از این میکنه که یک ایروی ترکت انفکشن داره یا انتان سیستم ریوی داره. خب اینال مهم سر عکاسی سرفه صحبت میکنیم. سرفه چگونه ایجاد میشه؟ عکاسیش چه قسمت؟ خب امی خود سیستم طرق هوایی ما بسیار سنسیتیو است، یعنی بسیار اساس است. با اندکترین تچ یا سلاید تچ این خود ریاکشن نشان میده و یک ارتیشن از خود نشان میده. خصوصا کدام قسمت ها لارنکس است یا حنجره و خود کرینا کدام قسمت هم میگه خود بایفرکیشن وقت تراکیا به دو برانچ تقسیم میشه، او قسمت به نام کرینا. اینا اسپیشلی سنسیتیو هستند یا خاصتا اینا حساسیت دارن. خب اینا چگونه سرفه ایجاد میشه؟ فرض میکنیم یک طرق هوایی ما یک جسم اجنبی یا فورین متریال آمد. اینا افرنت نرو است. ما سیستم CNS داشتیم و سیستم PNS داشتیم. PNS ما دو بخش داشت، افرنت ایفرنت، یعنی سیستم عصبی محیطی ما افرنت ایفرنت داشت. افرنتش وظیفه داشت که از محیط جمع بکنه تمام سیالای عصبی را ببره به کجا؟ یا به برین یا به اسپاینال کارد ببره. خب اینا افرنت نرو سعی میکنه همراه خود واگوس نرو یک جای میشه، خود پیام یا سیاله عصبی را میرسونه به کجا؟ به مدولا. به مدولا میگه که یک فورین متریال آمده اینجا رسیده در طرق هوایی. اینانی دوباره پس انبیه خود روان میکنه. اولین کار که صورت میگیره چی میشه؟ شما که سرفه میکنین اولین کار که صورت میگیره 2.5 لیتر هوا یا 2.5 لیتر هوا داخل قفسه سینه شما داخل میشه. طبیعتا موک سرفه که وقت فورین متریال نه یک هوا کش میتونید بعد سرفه میکنید. خب 2.5 لیتر هوا وقت داخل شد، دومین کار که صورت میگیره امر میشه بالای اپیگلوتس و وکال کارد خودش از وایس گرفته شده، یعنی تارای صوتی و اپیگلوت کش میشه، بسته میشه، یعنی مثل لاک داون میشه. و یک جایی که یک التهاری داخل میشه اگه لاک داون شد کلش بسته شد دروازه‌اش. 2.5 لیتر هوا رفت داخل شش، دروازه سرش بسته شد که بیرون نشه. خب این کار که صورت گرفت، اینا سومین کار که صورت میگیره ابدومینال مسل اینجا رول اجرا میکنه. یعنی امر میشه سر عضلات شکم میگه تو کانترکشن کن. به خاطر چی؟ که پس نال سر شش فشار به وقتی کانترکشن میکنه بالای خود دیافراگم فشار می. این کانترکشن دیافراگم پچخ میکنه به طرف بالا. این که بالا پچخش کرد ششهای ما کلپس میکنه. همزمان که رزی چی کمک میکنه؟ expiratory internal intercostal muscle ها این هم کش کمک میکنه. این میزنه شش پچخ میکنه. شش وقت پچخ کرد هوا با چه قدر میره؟ هوا به اندازه 100 میلیمتر ستون سیماب. 100 میلیمتر ستون سیماب فشار عزیز، چقدر فشار قوی است خداوند خلق کرده. این میاد عاجل خود به ناحیه ترخیا میرسونه، ام فورین متریال رو میزنه و در کدام قسمت میاد؟ در قسمت پس اپیگلوت پس سدنلی باز میشه دفعتا، چون این هوا با فشار آمد اپیگلوت پس باز شد، هوا بیرون میشه. این وقت است که شما سرفه میکنید. پس دوباره شخص سرفه میکنه. این وقت است هوا داخل رفت 2.5 لیتر، اپیگلوت بسته شد، پس دوباره اون کانترکشن عضلات شکم شد، دیافراگم بالا آمد و بالاخره سرفه صورت گرفت. این سیرش بود و در حد اوسطش که سرعتش محاسبه کرده. ببین چقدر سرعت زیاد است، یعنی هوایی که بیرون میشه در هنگام سرعت در سرفه
چی وقت است چقدر است 75 تا 100 مایل است پر هاور. هر مایل ما میشه 1609 متر در فیزیک مکتب اگه خوانده باشه. 75 تا 100 مایل پر هاور اینقدر یک سرعت زیاد داره این خود سرفه که سرعت میگیره. خب بعض موارد هست که خود سرفه ما فیل میشه. هیچ وقت هست مثلا که برانچیکتایزس داشته باشه که در اثر سیستیک فیبروزیس می باشه یا سیستم های خود یعنی استراکچر سیستم هوایی ما مثلا نورمالیتی داشته باشه مثل چی؟ ترانشیومالاسیا. این حالت نرمالش است. ترانشیومالاسیا کم دیشکی ایجاد میشه، تنگی ایجاد میشه، خود سیستم تراکیای ما کلاپس میکنه. تراکیای آغازونش نرم می باشه. اینا رو کف تایپش صحبت میکنیم. تایپش کرنت یک قسم گفته بود و کتاب اریسون دیگه قسم میگه. کرنت میگه که از لحاظ سکریشن یا با دو نوع تقسیم میشن ویت کف، درای کف است. ویت کف یعنی او است که تر می باشه که از بلغم و اینا هم راست. درای کف خون کرونا مشهور بود که سرفه خشک داره. یه همینجوری. و از لحاظ کلینیکالی در کل که بازی اریسون میگه که میگه ما سرفه حاد داریم، سباکیوت یا تحت الحاد داریم و کرونیک داریم که یا مزمنش میشه. اکیوت کف نوک است یعنی اگر سرفه زیر 3 هفته باشه، زیر 3 هفته دوام کنه، اون رو ما میگیم که یعنی یک اکیوت کف است. در کدام حالات بیشتر میباشه که ریسپیراتوری ترکت انفکشن باشه یا هم یک دود مثلا یک کس کش کرده یا میگم یک مواد کیمیایی که بر بدن مضر بوده این شخص کش کرده از خود زیر 3 هفته باشه دوام میکنه. یک آدم که دودم قرار بگیره یک 3 هفته زیر 3 هفته سرفه داره ولی پس خوب میشه، یک اکیوت کف است. خب سب اکیوتش چی است؟ سب اکیوت کف از 3 الی 8 هفته دوام میکنه. 3 الی 8 هفته دوام میکنه و این بسیار زیاد کامن است نسبت به دیگرها. سب اکیوتش بسیار کامن است. این به نام پرزیستنت هم میگه. چرا پرزیستنت؟ یعنی از 3 هفته که زیاد شد دیگه یعنی مقاومت کرد، خود بند کرد، سرفه گفت نه ما باید یک 3 هفته دیگه هم دیگه زور خود بزنم. به این خاطر این پرزیستنت میگه. خب ایده چی موارد می باشه؟ یا استما می باشه یا سیستم کاردیوواسکولار مشکل می داشته باشه، مونجا یادم رفت نوشته کنم، یا گاسترو ایزوفاجیال ریفلکس دیزیز که در سر قبلی خوانده بودیم یا جرب برش میگن که و یا کامباینیشن ارسش میتونه مشکل. باز سب اکیوت کف یکی از علائم عمدیش چی هست که شخص ویزنگ داره، تنفسش صدا میده و یا هم هارتبرن داره، میگه دکتر صاحب من دلجوشی هم دارم، احساس دلجوشی میکنم. خب کرونیک کف چی است؟ از 8 هفته بالا میشه. این دیگه بسیار دیگه موست پرزیستنت است، بسیار زورش زیادتر است. از 8 هفته زیاد میشه. این چی موارد است؟ یا شخص کاردیو پالمونری دیزیز می داشته باشه که یعنی بسیار در اکثر موارد در اثر کاردیو پالمونری دیزیز ایجاد میشه. اما بعض وقتا شما مثلا معاینهش میکنین، مکمل رادیوگرافیش هم سعی میکنین، میبینید کاردیوواسکولار دیزیز هم نداره، کاردیو پالمونری دیزیز نداره. پس وقت چی داره؟ وقت میتونه که نازوفارینگیال دریناژ داشته باشه یا استما داشته باشه و یا میتونه که موجرد گفتیم بیشتر روله داشته باشه. یکی از کازهای عمده‌اش پست برانکیتیک کف است. یکی از ایره چرا پست برانکیتیک کف به خاطر اینه میگیم که یکی از کامن کازهای کرونیک کف است که یک سرفه خشک داره و زیادتر از 2 ماهی دوام میکنه. 2 ماه دوام کنه یک از کازهای عمده است. خب کاز اف کف در کل یعنی اسبابش چی هست؟ میتونه lower respiratory tract infection داشته باشه، post nasal drip باشه. post nasal drip یک نوع سندروم است به نام upper airway syndrome باشه، upper airway tract infection syndrome است. و یا ساینوزایتس هست میتونه داشته باشه، نیمونیا و congestive heart failure یا از کازهایش می باشه در کل. و این هم رفرنس های است استفاده کردیم. کتاب اریسون است، فیزیولوژی گایتون، کرنتوس، امرای دیویدسون. تشکر از کارتون.